دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. در کشوری زندگی میکنیم که به قول دکتر میلانی معماریش معتاد به دیوار و از اونجایی که از بعضی از رخدادها برداشتای درستی نمیشه، آدم‌ها سعی میکنن جزئیات زندگیشون رو پنهان کنن تا مبادا از رفتار و سبک زندگیشون بد برداشت بشه. احتمالاً به این دلیله که مشاهیرمون معمولاً خاطرات و زندگی خودشون رو با مردم در میون نمیگذارن. اگه فکر میکنید همش خاطرات شهریار رو میگیم، دلیلش همین نبود مرجع معتبر خاطراته. این بار یه خاطره دیگه از شهریار شاعر. اسم این ویدیومون خاطره شهریار و هوشنگ ابتهاج. هوشنگ ابتهاج الف سایه از اواخر دهه 20 با شهریار آشنا شد. اون نخست هر هفته روزهای شنبه به دیدار شهریار میرفت. اما کم کم فاصله این دیدارها کوتاه و کوتاه‌تر شد تا اینکه به هر روز رسید. ابتهاج سالها هر روز ساعت 2:30 بعد از ظهر به خونه شهریار میرفت و تا نیمه شب در کنار اون میموند. اما ماجرای برخورد تلخ شهریار با ابتهاج در کتاب پیر پرنیان اندیش از زبان سایه. دوستی من با شهریار در حد دوستی نبود. عشقم اگه بگیم کمه. واقعا همون نسبت به من و هم من نسبت به اون چنین احساسی داشتیم. ولی حالا که نگاه میکنم میبینم که من خیلی صادقانه تر و بی‌قلقش‌تر از اون دوستش داشتم. به هیچ توقعی اونو دوست داشتم. گاهی مسائلی ازش دیدم که انتظار نداشتم. بعضی مثل برخوردایی که با من کرد. چی بگم؟ اون روز یکی از روزهای خیلی تلخ من بود. داستان از این قراره که یه روز رفتم خونه شهریار. دیدم بیدار نشسته. معمولا هر وقت میرفتم خونه شهریار اون خواب بود. گفتم سلام شهریار جان. دیدم سرشو پایین انداخته و هیچی نمیگه. اگه خانم مادرش درو باز نکرده بود، من میگفتم لابد مادرش مرده که شهریار اینطوری ماتم گرفته. منم با تعجب نگاش کردم. خب منم واقعا خیلی کله شق بودم. شهریار که سهله. اگه خواجه حافظم بود، من سر خم نمی‌کردم پیشش. اما حالا با نرمی رد میکنم. اما اون وقتا خیلی جدی و کله شق بودم. من به کسی بگم سلام اون جواب نده، هر کی میخواد باشه، ولش میکردم. اما حالا نه. دوباره سلام میکنم. 3 بار سلام میکنم. به هر حال گفتم سلام شهریار جان. دیدم بخ کرده و سرشو پایین انداخته و نشسته. منم بخ کردم و شروع کردم به تماشای در و دیوار. بعد از 3-4 دقیقه زیر چشمی نگاش کردم. دیدم گوشه لباش تکون میخوره. این رمز شهریار بود. یعنی وقتی گوشه لباش میلرزید معلوم بود که یه چیزیش میشه. بعد یه مرتبه سرشو بلند کرد و به من گفت تو چرا هر روز میای اینجا؟ اگه جز شهریار هر کس دیگه‌ای بود، من پا میشدم و در و به در میزدم و میرفتم. آخه من جایی نمیرم که کسی به من بگه چرا هر روز میای اینجا. من با تعجب نگاش میکردم. شروع کرد به داد و بیداد و گفت که من مالک نیستم که تو رو مباشرم کنم. من وزیر نیستم که تو رو معاونم کنم. و از این چیزهای مسخری دنیوی. به اصطلاح من فقط حیرت کرده بودم که چش شهریار خل شده. هی گفت. اصلا رفتن من پیش شهریار برای من یک پناهگاه بود. اساساً چند چیز بود که من هر مصیبتی رو با اونها میتونستم تحمل و فراموش کنم. یکی پیش شهریار میرفتم و یکی بیلیارد بازی میکردم. گاهی روزی 14 ساعت بیلیارد بازی میکردم و در اون بازی بیلیارد میتونستم مرگ مادرم رو فراموش کنم. هر ناکامی رو فراموش کنم. وقتی بیلیارد بازی میکردم انگار که مسخ شده بودم. انگار که ذهن و حافظه من گرفته شده بود. فقط بازی میکردم. حالا توجه کنید که شهریار که به زعم من پناهگاه منه، اون هم پناهگاهی که من از سالها پیش با شعرش آشنا هستم. عاشقانه شعرش رو دوست دارم و خودشم دیدم که یه آدمی فوق‌العاده لطیف، فوق‌العاده مهربان و فوق‌العاده نیکخواه داره با من اینطور برخورد میکنه. هی گفت. من فهمیدم که چه بلایی داره به سرم میاد. ظاهراً یک لحظه شهریار سرشو بلند کرد و دید که من زار دارم گریه میکنم. از اون گریه ها. من کاملا حس میکردم که صورتم خیسه. نمیدونید چه حالی داشتم. یه وادادگی عجیب، یه بیکسی مطلق. وای، یه آدم غریب، یه آدم بیکس که اصلا نمیفهمه که چرا اینجا اومده و اینجا نشسته. شهریار ظاهرا سرشو بلند کرد و دید که من دارم گریه میکنم. یه تشکچه توی اتاق بود، مثلا به عرض 90 سانت. اتاق تنگی هم بود. یه تشکچه دیگه هم به عرض 90 سانت کنارش بود. یه سفره هم به عرض 1 متر جلوش پهن بود. شهریار یک مرتبه ساکت شد. از روی سفره پرید، زانوهای منو گرفت. میلرزید واقعا. تمام تنش میلرزید. حالا هی زانو و مچ و پای منو ماچ میکنه و میگه منو ببخش. تو که میدونی من دیوانم. حالا من دستمو میذارم به سینه شهریار و اونو پس میزنم و هی میگم ولم کن شهریار. برو شهریار. دیگه شهریار جان هم نمیگم و فقط میگم شهریار.
من زور دستم زیاده. ظاهراً یک بار هم شهریار رو زیادی فشار دادم که تفلک افتاد اونور. حالا خوب شد رو چراغ نیفتاد. بعد دیدم که شهریار رفت سر جاشو داره زار زار گریه میکنه. بعد دوباره اومد منو بغل کرد و بوسید و میگفت تو که میدونی من دیوونم، منو ببخش. بعد دید نمیتونه منو آروم کنه، رفت سر جاش نشست و ستار رو دستش گرفت و شروع کرد به ساز زدن. شور زد. خوب یادمه. دیگه صحبت موسیقی جلو اومده دیگه. شما نمیدونید رابطه من با موسیقی چجوریه. یه بحث دیگه است. شعر و همه چیز در برابر موسیقی از چشمم میافته. شهریار شروع کرد به ساز زدن و منم شروع کردم به آواز خوندن. یه آوازی که بغض جلوی صداتون رو میگیره. بگذار تا بگریم چون ابر در بهاران. غزل سعدی. اون ساز زد و من آواز خوندم. بعد هم همینجوری ساکت نشستم. چشممو به زمین دوختم. شهریارم که ساکت نشسته بود و فقط گریه میکرد و گاهی یه حقیق آرومی هم میکرد. من یه مقداری نشستم. نمیدونم چقدر طول کشید. کوتاه بود. در هر صورت حالا ساعت 4:05 بعد از ظهره. خب من تا ساعت 11 12 1 2 بعد از نصف شب گاهی هم اگه صبا بود بیشتر می نشستم. بعد پا شدم گفتم شهریار برم دیگه. شهریار یه نگاهی با تمنا به من کرد و پا شد و من هم راه افتادم. شهریار وقتی دید من راه افتادم سمت در دنبال من اومد و گفت میدونم که میری و دیگه نمیای. من هیچی نگفتم. حتی برنگشتم نگاش کنم. از در که رفتم بیرون تازه گریم شروع شد. اون گریه که دلم میخواست. گریه سیر. گریه دیوونه ها. ساعت تازه 5 بعد از ظهره. حالا من دیگه کجا برم؟ من تا نصف شب خونه شهریار بودم و بعد میرفتم خونه و میخوابیدم. حس میکردم که دیگه شهر خالیه. هیچ چیزی نیست. نه مکانی، نه زمانی و نه موجودی. رفتم مثل دیوونه ها. چند ساعت تو خیابون ها راه رفتم خودم رو آروم کنم. نشد. در حالی که من تو هر حالتی زود میتونم به خودم مسلط بشم، رفتم خونه و خیلی هم دیر خوابم برد و صبحم از خونه زدم بیرون. قصد داشتم دیگه پیش شهریار نرم، اما شهر برام غریب بود. همه جا غریب بود. بالله که شهر بی تو مرا حبس می شود. دیگه نمیدونستم چی کار کنم. آخه صبح که پا می شدم میدونستم که باید چند ساعتو بگذرونم تا ساعت 2 بشه برم پیش شهریار. صبحم که نمیرفتم خونش واسه این بود که میدونستم خوابه. نمیتونستم 8 ساعت 10 ساعت بشینم تا آقا از خواب پاشه. به هر حال اون روز تا غروب تو خیابونا سرگردون راه رفتم. نمیدونم چی کار کردم. خلاصه شب که رفتم خونه خالم گفت آقای شهریار اومده در خونه. اصلا من وحشت کردم. شهریار مگه میتونه از خونه بیاد بیرون؟ خالم گفت آقای شهریار گفت به سایه جان من بگید که اگه فردا نیاد من میام تو کوچه همینجا میشینم. صبح رفتم خونش. خب منم دلم پر میزد براش. اونم مثل این که گناهی کرده و خجالت میکشه سرشو پایین انداخت. بعد از چند لحظه گفت دیروز نیامدید. من نگاهی کردم و بعد گفت یه شعر عرض کردم. معمولا میگفت یک غزل عرض کردم، اما این بار خیلی با شرمندگی گفت شعر عرض کردم. مثلا اینکه یک وسیله عذرخواهیه. گفتم بخون شهریار جان. تا گفتم شهریار جان فهمید که دیگه صفا شده. توی دیوان شهریار یه شعری هست به اسم اشک مریم که برای این واقعه ساخته. اشک مریم دوشم که بدگمانی چون اهرمن به جان تاخت، حورم به دید دیو و طاووسم اژدها بود. مهد فرشته من شد آشیان دیوی، کورا نه آب شرمی در چشمه حیا بود. آهو نگاه من خود خاموش و طاق ابرو، دیوار چین کشیده کین تاختن خطا بود. بهتر که گوش جانم کر بود ورنه آن چشم در هر نگاه سردش یک سینه ناسزا بود. ناگاه اشکش آمد شاهد که آن نگارین سرحلقه وفا و سرچشمه صفا بود. در پایش افتادم او نیز گریه سر داد، این بار گریه دیگر درد مرا دوا بود. اشک طبیب دل را با شوق می مکیدم، بیمار جان حریص این شربت شفا بود. بیگانه خوانده بودم چشمی که اشک شوقش از شیر مادرم بیش با جانم آشنا بود. یاد از بیان حافظ آری که حالتی رفت، الحق مقام قدس و محراب کبریا بود. آنگه به شعر سعدی برداشت مایه شور،
شوری که بوی هجران میداد و جان گزا بود. بگذار تا بگریم چون ابر در بهاران، این نغمه فراقش با من دگر جفا بود. من هم به ناله ساز از پی دویدمش باز، اما ز شرمساری این ناله نارسا بود. از اینکه سوء ظن خواست اما به رنجش دوست، در خانه دل ما هم جشن و هم عزا بود. ما هم به جزم آن شب رفت و دگر نیامد، شاید که این عقوبت جرم مرا جزا بود. اما از اشک پرسم کان نازنین چگونه، با آن صفای گوهر رنج مرا رضا بود. آری به روز موعود تا پشت در دویدم، منظور من نبود و محبوب من صبا بود. دریافتم که هجران کار قضاست با من، وین مایه تسلی جبران آن قضا بود. واقعا چه بد کردم. چقدر آدمیزاد خودخواهه. برای چی این همه خودخواهی؟ حالا مگه چی میشد اگه فرداش میرفتم خونه شهریار؟ گفتم صبا کجایی؟ با گریه گفتم صبا کجایی؟ آخر گداخت جانم، با این گشاد بازی نتوان حریف ما بود. آمد صبا و بازم از وجد حالتی رفت، که از سور و ساز و رقت غوغای کربلا بود. دل گفت ماه من داشت بر سر هوای استاد، گفتم به مکتب عشق طفلی گریز پا بود. این بیت اشاره به اون روزهایی داره که هنوز صبا رو ندیده بودم و دوست داشتم که ببینمش. اشکم دوباره میزد آبی به آتش، آری صد ره گر از ندامت اشک روان روا بود. ای غم بیا بگریم بازم تو یار غاری، شادی اگرچه گل بود بی مهر و کم بقا بود. باری گرم بسوزد از تاب و درد هجران، باز از دلم نیاید گفتن که بی وفا بود. این قصه شهریارا شایان نقش بستن، بر طاق عرش سیمین با سوده طلا بود. خوب ساخته ها. خیلی صمیمی قضیه رو تعریف کرده. اون روز که من به اونجا نرفتم گویا صبا اونجا بوده. بعد هم برای صبا گفته که من دیروز چنین دسته گلی به آب دادم. شهریار بدتر از من بی‌طاقت بود برای موسیقی. همیشه باهاش دعوا می‌کردم که بابا نخون، بذار ساز صبا رو بشنویم. اما بی‌طاقت بود. همیشه با خودم فکر می‌کنم که چرا همون یه روز رو هم پیش شهریار نرفتم و بی خود اذیتش کردم. یا میبایست دیگه نمیرفتم و یا اگه میخواستم برم همون فرداش هم باید میرفتم. نه اون رو اذیت میکردم، نه خودم تو خیابونا سرگردون میشدم. روحت شاد شهریار. دوستان این ویدیو خاطرمون هم به پایان رسید. امیدواریم خوشتون اومده باشه. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.